سبز. این شاید فینال پیش از مهلت هم گوییم اشتباه نخواهیم کرد، چون که هر دو نفری ارزندن، هر دو هم چهره سزاوار این وزن محسوب می‌یابند. چهره ها رو معرفی کردیم، واقعا هم هر دو ارزندن. فکر میکنم فینالی پیش از مهلت اکنون ما را انتظار است. آی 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 خیلی هم پرشدت می شود. هر دو چون گفتیم در خصوص ملکهشان که ولاست، شادمان رضایف از شهر کلاب است. این چهره که نه آی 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 نو تولید شده، چهره نو کشف شده اینجا هم اشتباه کرده. حالا که داخل را حق نظر بسیار با سرعت خوب اجرا کرد. پهلو اکنون از دست رفت، اما این خاتمه کار نیست. فکر میکنم حق نظر را آگاهی دادند. دیگر برای کوشش پهلوان شهر حصار به نظر می رسد. شادمان رضایف در مسابقات با نفوذ گرند اسلم تل اویو چگونه قهرمان جهان سگ موکی را چگونه پرتافت انجام داد که به این پان هم ارزش داشت، اما وزری بهاگذاری کردن به این ورزشگر. حق نظر حالا باز هم یک حرکت دیگر را خواست اینجا بسیار هم احتیاطکارانه و استاکارانه استفاده کند، انجام دهد، اما کامیاب نشد. شادمان در روند مبارزه‌اش کمی اشتباه کرد. آیا این خطاگی را اصلاح میکند یا نه؟ وقت نشان میدهد. چمپیون آسیا در گوشین جودو در شهر بیروت لبنان میان جوانان نتیجه های بهتر دارد. کارشناسان از این چهره امیدهای زیاد دارند که رشد گوشتین جودو باز هم برای این ورزشگر زمینه های فراختر را باز میکند. اما اینجا اکنون به ناکامی دوچار شده است. 3 دقیقه دیگر وقت هست. شادمان باید سمت حرکت خود را کاملا دیگر کند. گوشتین گیریش برای سوس به نظر می رسد. بله، شادمان رضایف وقت را اندکی کشال داده ایستاده است. این هم از مد نظر داور دور نخواهد ماند. حق نظر نزد دکتر مسابقه می رود. اندکی انگشتش آسیب دیده است. ما باشیم به همان پرتافتی خیلی جالب حق نظر یک بار دیگر توجه میکنیم که چگونه حق نظر ورزشگری نامور تاجیکستان شادمان رضایف را پرتافت انجام داد که بسیار هم عالی و جالب هم بود. این حرکتی آخرین است، کوششی که در همان دقیقه اول به عمل آمد باعث به دست آوردن امتیاز پهلو گردید. فضای دوشنبه شهری ما خیلی زیبا است، ایدانه است. جشن با شکوه وحدت ملی را به مردم شرفمند تاجیکستان تبریک میگوییم. سپاس به نهایت زیاد به دستاندرکاران این چهاربینی
و ببینید رئیس فدراسیون گوشتین ملی گوشتینگیری ولایت سوخت شاهین گلوف و یک گروه مکمل پهلوانان ناحیه جبار رسولوف حالا در اینجا قرار دارند و بسیار هم فضای دانه است. نظام و ترتیب، هوا خیلی مساعد است و ببینید در حقیقت هم پایتخت وطن محبوب ما زیبا و دیدنی و دلفریب است. سال تا سال البته باز هم در تمام ساحه ها اینجا هم اوج تازه به نظر می رسد، چه در ساحه اقتصادیات و اجتماعیات و فرهنگ و ورزش و در مجموع امروز هم خیلی ما باید شکر کنیم از این نعمت های زمان صاحب استقلالی که برای ارزنده ترین پهلوان مکافات عالی 153,000 سومانی جایزه تأسیس داده شده است. و اگر ما قیاس کنیم که ببینید ماه مرد هم از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه همین تشبسکاری ها رو اندازی گردید. پهلوانی که در اون مرحله ظفر یافت امروز هم اگر غلبه به دست آورد 300,000 سومانی در 3 ماه صاحب می شود. این بسیار هم ارزش عالی است، خیلی قیمتی والا دارد برای تربیه یک ورزشگر. در من بعد به تدریج هم بسیار بسندگی میکند به همه مرحله های تیاری سفربری آنها به مسابقات دیگر. مرحبا. این هم چون گفتیم یک واسطه خیلی دستگیری خوبی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای پهلوانان ما و سرچشمه معتمدی آن را اگر هم توجه کنیم، این باز هم از خود غمخواری های روزافزون سرور معظم ملت منشأ میگیرد که مخصوصا به رشد ورزش های سنتی سرور معظم ملت توجه خاصه دارند، مخصوصا به گوشتین ملی گوشتینگیری به حق نظر آگاهی دادند. اکنون تنبیه میگیرد. اکنون حرکتی باز هم جاناکی ورزشگر کلوب شهر شادمان رضایف بدن بهاگذاری شد. حالا کمتر از 2 دقیقه دیگر در اختیار دارم و گفتیم کارشناسان هم به فکر من راضی‌اند که فینال پیش از مهلت وزن 85 کیلو حالا جریان دارد. هر دو هم چهره ارزنده شادمان رضایف رجوع کرد. از قبادیان، از ناحیه دوستی، از شهر توس، از رشتون زمین، از ولایت مختار کوهستان بدخشان، از مسجاه و ناحیه های جبار رسول و سپیتامن، همه مخلصان مربیان اینجا هم تشریف دارند. رضایف وضع سلامتیش چندان خوب نیست. دکتر مسابقه نزد او رفت، اما رضایف اشاره میکند که آمادم هنرنمایی را باز هم ادامه هم حق نظر به حلوک داخله بسیار هم اعتبار میدهد. دوست داشته ترین اصول ورزشگر حصار شهر انا همان حلوک داخله است و بعدا هم با همان سری سیوجی یا با اصطلاح بدرا خیلی هم موفقیت های زیاد رو هم مال خود کرده است. رضایف باز هم قریب بود به سراسیمگی راه دهد، اما این مراتب از چنگال حریفش رها یافت. بسیار جرأت کرد، اما هر دو بیمدار شدند، هر دو خسته حال شدند، چون که قوه زیاد صرف شد. هر دو بسیار هم با سرعت تیز با درک مسئولیت توجه کردن، تلاش نمودند. انا اکنون باز هم ورزشگری سفید پوش یک حمله دیگر رو هم خاتمه داد، هرچند که بی‌برار اما جالبتر. دوستان عزیز، بسیار هم مایه افتخار است این لحظه هایی که کارگردان منظوری ما میکنند
از منظره‌های زیبای مؤسسه دولتی نوروزگاه پایتخت در صحن حولی این مؤسسه بسیار هم فضای دانه است. مردم هم بسیار با روحیه ایدانه این جشن را استقبال گرفته ایستادند. تنتنه گشتین ملی را 25مین سالگرد وحدت ملی را که سرچشمه همه کامیابی های ما از این منشأ میگیرد. هر دو به مدارند. 40 ثانیه دیگر. اوی اوی اوی. حق نظر و شادمان رضایف. جوانان امیدواری های بیشتر دارند. با باز هم نیروسنجی جالبی هر دو پهلوان. باز هم حق نظر رجوع کرد. شادمان رضایف رقابت را باخته ایستاده است. اگر یک کمتر اکنون 30 ثانیه دیگر هر دو در اختیار دارند. حق نظر امتیازش پهلوست. شادمان امتیاز بدن دارد. نشد. این چندان پیسند نیست. با تماشابینان معلوم است که شادمان در حالت چندان خوبی آمادگی قرار ندارد. از چی باشد براستی سببش رو هم ما نمیدانیم. ما با این فضای جالب، با این منظره های زیبای پایتخت وطن محبوب شنبه شهر دیده دوختیم که بسیار هم دلربا و جالب بوده. براستی حرکتی باز هم حق نظر، باز هم دیگر باره در 11 ثانیه شادمان رضایف چی کار را میتواند که انجام دهد؟ اگر پهلو رقیب را افتاند شادمان غالب می آید، اما نتوانست. 2 ثانیه دیگر. این هم خیلی وقتی کم است برای برابر کردن این نتیجه. وقت انجام یافت. با همین ترتیب اکنون نیروسنجی که ما مشاهده کردیم به نفع حق نظر خاتمه می‌یابد. هر دو به مدار بسیار هم خسته شدند. نظر به مرحله دیگر رفت. بله، بعد این اکنون شاهرخ یتیموف ورزشگر شهر دوشنبه در دوره اول آزاد است. در مرحله بعدی با حق نظر قوا آزمایی خواهد کرد.